انقدر خستم که همین الان میتونم تمام وسایلمو بریزم توی چمدون، گوشیمو خاموش کنم، یه بلیط بگیرم به دورترین شهر ممکن و فقط برم. خسته از آدمایی که آخر هفته ها میافتن دنبال مرده ها، مابقی هفته خون میکنن تو دل زنده ها. خسته از موندن سر دوراهی، خواستن و نتونستن، آرزوهایی که تا آخرش به دلمون موندن. خسته از سیگار نامرغوب، هایده و علف سگی، مجازی از سر بی کسی، درد و دل با هر ناکسی. خسته از عاشق شدن که دل به هر کسی دادیم تو دلش داشت با یکی دیگه زندگی میکرد. خسته از بیخوابی، راستش برنده اونی بود که زود خوابید. این ماییم که شبا با قرص خواب میخوابیم. خسته از این مردم بی حیا که حلقه رو تو دستشم میبینن باز نمیکشن کنار. دور برمو که نگاه میکنم یه مش خسته جمع شدیم دور همه که رفتن، حتی اونایی که 1000 بار قول موندن دادن. اگه خستگی و یه خیابون در نظر بگیریم، من پشت چراغ قرمز خرابش خیلی وقت موندم. تو چطور؟